سلام، من سیاوش فیلیکس هستم. امروز اومدم در مورد سریال وحشی، هومن سیدی و کلاً سینمایی که هومن سیدی در طی این سالها ارائه داده صحبت کنم. اول ویدیو اینو بگم که این ویدیو برای طرفدارای خونی و پروپا قرص هومن سیدی و سریال وحشی ممکنه اونقدر جالب نباشه، چون من برخلاف نظر مخاطب عام و جریان اصلی سینمای ایران مثل پیج هایی مثل فیلم نیوز امروز نیومدم فقط تعریف و تمجید کنم. اتفاقا این ویدیوی من یه نگاه منتقدانه به هومن سیدی و سریال وحشی و کلا آثار هومن سیدی داره و میخوام بیشتر نقدش کنم تا تعریف و تمجید. اول اینو بگم، من 15 سال دارم هومن سیدی رو دنبال میکنم. یعنی از دبیرستان قبل از اینکه سینما رو شروع کنم به خوندن در دانشگاه میرفتم تو صف جشنواره، ساعت‌ها وای میستادم تا فیلم‌های هومن سیدی رو ببینم. حالا نه فقط هومن سیدی، کارگردانای دیگه هم جزشون بودم، ولی مثلا من یادمه برای فیلم خشم و هیاهو 4 ساعت تو سرما تو صف وایسادم که بعدش هم اصلا پشیمون شدم، چون اصلا به نظر من فیلم خوبی نبود. ایرادای بسیار زیادی در فیلم نامش داشت و اونم یه کپی از یه داستان واقعی بود که به نظر من در نیامده بود اصلا. حالا الان صحبت در مورد خشم و هیاهو نیست و اون خودش ویدیو جداگانه میطلبه. میگن اگه چوپون نباشه گوسفندا تلف میشن، یا گم میشن یا از گرسنگی میمیرن. این چوپونه، ما همه گوسفنداشیم. اون شوره بیاد پایین. شوره نداریم اونجا. 50 بار خودم رسوندم، میگی نداریم. ولی خب مثلا من برای مغزای کوچک زنگ زدم چند ساعت تو صف وایسادم که بعدش اصلا ناراضی نبودم. درسته حتی فیلم مغزای کوچک زنگ زدم یه کپی از روی سیتی اوف گاد یا شهر خدا، یه فیلم برزیلی شاهکار که اسکارم گرفته، اما به نظر من این کپی بعد در نیامده و خیلی نسخه ایرانیزه خوبی شده. درسته که فضای سریال اصلا به ایران نمیخوره و انگار تو برزیله، اما به نظر من سینمای ما به یه همچین فیلمی در کل نیاز داشت و اصلا من مشکلی با مغزای کوچک زنگ زده ندارم. به علی قسم آقا شای من قسم خیر هر روز ما رو دستشو بدم میگن این پاپیوزا رو ببین، این پاپیوزا رو ببین. منم همه محو کنم یخشی کنم مغز این قطع منم نیاز سر به تنم جلب توجه میکنه عطر تنم فکر طرف. و اینم بگم به نظر من هومن سیدی این جزئیاتی که در دکوپاژش، در میزانسنش و در کارگردانیش که در این 15 سال واقعا لحاظ فرماتیک و تکنیک به درجه بالایی رسیده، واقعا برای من قابل ارزشه. مثلا اون سکانس پلانی که توی فیلم مغزای کوچک زنگ زده، اون سکانس درگیری که میگیره، منی که خودم فیلم کوتاه ساختم و سینما رو درسشو خوندم و کار کردم میدونم چقدر کار سختیه. یا همون سکانس پلان کوتاهی که توی وحشی تو قسمت دوم فصل 2 اون جایی که جواد عزتی و دوستش دارن فرار میکنن، داوود و سلیم، اونم بسیار به نظر من در اومده و خیلی سخته گرفتن اون سکانس پلان یعنی اینکه دوربین کات نخوره دیگه، یعنی حرکت کنه پشتش کارگردان با دوربین و فیلم بردار و هیچ کاتی نخوره، مثلا فیلم ماهی و گربه که کلا دیگه از سکانس پلان گرفته شده و هر چقدر هم اشتباه شه دوباره باید از اول برداشت کنن و خیلی کار سختیه. من اینا آگاهم. قطعاً وحشی و کلا کارهای هومن سیدی از خیلی از آثار نمایشخانگی ایران که میسازن که فقط ساخته باشن در درجه بالاتری حداقل لحاظ فنی قرار میگیره، اما این دلیل نمیشه که آدم انتقاد نکنه و نکات منفی که آثار هومن سیدی داره رو نگه. آخرین نکته مثبت هم بگم، ببین بازی که هومن سیدی از بازیگران میگیره واقعا فوق‌العاده است. یعنی همین کاراکتر سلیم که فکر میکنم محمد کارت از سریال یاغی اینو اصلا از پایین شهر پیدا کرده و بازیگر نبوده و آورده در اون سریال و به سینما معرفیش کرده، واقعا در وحشی و هم در یاغی فوق‌العاده است و این هنر دست کارگردانه که میتونه اینجوری از بازیگر بازی بگیره. یا همین نوید پورفرج که اصلا هومن سیدی معرفیش کرده به سینما و از کلاسای 8 میلیمتری هومن سیدی اومده، بسیار بازیگر خوبیه. تو همین سریال وحشی
قسمت دوم فصل 2 واقعا کاراکتر یه آدمی که حالا مواد مخدر استفاده میکنه و فریک میزنه و از حالت طبیعی خودش خارج میشه رو کاملا درآورده و نوید پورفرج و این واقعا تکنیک هومن سیدیه که میتونه از بازیگر این شکلی بازی بگیره. دیگه نمیدونم کی به کیه چی به چیه، ولی یه کاری میکنم خار مادر شما دو تا بعضاتون بشینم. وسط از اینجا میره بیرون. مشتبه و رسول جمع کن بریم بال پشتمون من ببینم. بده کار بدیم والی بده. خبری نیست آقا جواب ندیم. جواب چیه مشک؟ مأمور پایینه. کسی نیست آقا مأمور، کدوم دو تا آدم عادی بودن ردشون رفتن. خب حالا میرم سراغ نکات منفی. ببین اولین نکته منفی که در مورد سریال وحشی وجود داره اینه که اصلا سریال 4 فصل شده. ببین من اصلا با فصل 1 سریال وحشی هیچ مشکلی ندارم و به نظرم خیلی در اومده، اما اینکه سریال به فصل 2 3 4 تبدیل شده واقعا منو میترسونه. از چی میترسونه؟ اینکه سریال قراره بره سمت نظر مخاطب عام و صرفا ادامه پیدا کنه که بتونه پول بیشتری در بیاره، چون تضمین شده است که مخاطب میبینه فصلهای بعدی رو. دقیقا مثل اتفاقی که برای سریال شهرزاد افتاد و برای زخم کاری هم افتاد. یعنی دیگه اینا از فصل 2 به بعد واقعا ضعیف شدن و همینجوری اینه یه کالایی که انگار مثلا میری از فروشگاه میخری صرفا همینجوری داشتن ارائه میشدن و هیچ وجه هنری نمیشد از فصل 2 به بعد توی این آثار پیدا کرد. و کلاً به نظر من سینمای ایران و مخصوصا صنعت سریال سازی، حالا سینمای ما با بزرگانی مثل داریوش مهرجویی و ناصر تقوایی و سهراب شهید ثالث و اصغر فرادی و کیارستمی، استاد کیارستمی واقعا در عرصه فیلمسازی به نوک قله رسیده و حتی در مواردی مؤلفانه است. دقیقا مثل استاد کیارستمی که آثارش رو در هیچ جای دیگه دنیا پیدا نمی‌کنی و یه کارگردان مؤلفه. اما مسئله اینه که در صنعت سریال سازی ایران هنوز به اون تبحر و تکنیک نرسیده. منظورم از تکنیک در فیلمنامه و قصه نویسیه، یعنی فیلمنامه نویسای ایرانی هنوز به اون درجه نرسیدن که یک داستانی رو بتونن به طوری شخصیت‌ها و قصه‌اش رو چفت و بست بدن که تا 4 فصل ادامه پیدا کنه و دیگه دست تکرار خودش نزنه و مصرفگران نشه و صرفا ساخته نشه که مخاطب آن پول بده و بیاد ببینه و اون وجه هنری خودش رو بتونه حفظ کنه. متاسفانه هیچ سریالی در ایران نداشتیم که بتونه چند فصل این اتفاق رقم بزنه و من فکر نمی کنم هومن سیدی هم مستثنا باشه از این قاعده، چون کلا هومن سیدی که مشکل داره در فیلمنامه نویسی، چه برسه که بخواد 4 فصل هم ادامه بده این فیلمنامه رو. ببین من در فصل 2 وحشی دارم باگ فیلمنامه‌ای میبینم و از همه مهمتر کپی میبینم، اونم از روی چه اثری؟ اسکوید گیم. ببین فصل 1 وحشی اصلا سریال بدی نیست، اتفاقا به نظر من جاییه که منو حداقل به هومن سیدی دوباره خیلی امیدوار کرد. به من گفت که هومن سیدی دیگه دست برداشته از اون کپی هایی که از آثار خارجی میکنه و دیگه به اون اعتماد به نفسی که باید رسیده و اثر مؤلفانه خودش داره میسازه. اما تا فصل 2 شروع شد خورد تو ذوقم، دیدم نه از این خبران نیست. ببین فصل 2 وحشی کاملا با یه کپی از روی اسکوید گیم شروع میشه، یعنی چه اون ماسک هایی که کاراکترهایی که صرفاً آدمهای شخصیت‌های پولدار هستن و حاضرن برای اونا هر کاری بکنن رو میزنن، کاملا وایب همون کاراکترهای اسکوید گیم رو میده که برگزار کننده های بازی بودن و کارهای آدمهای پولدار رو انجام میدادن. و همین که یه سری آدم فقیر مجبورن برای آدمای پولدار یه سری کار انجام بدن که صرفاً پول بگیرن و حالا جونشون هم در خطره و این نقدی که داره به جامعه سرمایه‌داری میشه کاملا کپی از روی اسکوید گیم. و من واقعا نمیفهمم چرا ملت کف و خون قاطی میکنن از این کپی. از کپی کردن لذت میبری؟ سینمای ایران خیلی ارزشش بالاتر از اینه که بخواد با کپی از رو آثار خارجی اونم به این وضوح به یه جایی برسه. خود هومن سیدی هم ارزشش بالاتر اینه. تو فصل 1 وحشی ثابت کرد میتونه فیلمنامه مؤلفانه بنویسه و نیازی به این کپیایی که داره میکنه از روی آثار خارجی نداره. متاسفانه اعتماد به نفس لازمه رو هومن سیدی
در فیلمنامه نویسی نداره. ببین اسکوید گیم سریال بدی نیست، درسته که من با فصل 2 و 3 مشکل دارم، ولی نکته اینه که اصلا سریالی نیست که بخوای عروش یه کپی اینجوری بزنی و کار در بیاد. اولا اینکه اگه آدم بخواد خب همچین اثری ببینه میره خود اسکوید گیم رو میبینه، چه کاریه بشینه نسخه ایرانیش که هم از لحاظ میزانسن هم دکو از همه مهمتر طراحی صحنه ضعیف‌تر رو بشینه ببینه. اسکوید گیم تمام برتریش به اون طراحی صحنه خاصش، لباسای خاص کاراکتراش و اون ماسکای خاصشون بود. و اگه این طراحی صحنه و گیریم و اون جزیره و کلاً اون دکوری که برای بازی ساخته شده بود رو از اسکوید گیم بگیری، واقعا سریال بی‌ارزشی میشه و دیگه انقدر طرفدار پیدا نمیکنه. و سریال وحشی اومده با یه ماسک کرونایی و یه دکور بسیار ضعیف و کاراکترهایی که اصلا نمیخورن به اسکوید گیم دست به کپی از رو اون زده. من میگم اگه خود اسکوید گیم رو با اون دکور خفن، با اون گیریمای خفن، با اون لباسا و ماسکای خفن هم نسخه ایرانیشو بسازی، باز میشه یه کپی از رو اسکوید گیم که حالا باز حداقل میگیم در زمینه دکور و گیریم و میزانسه تلاش خودشو کرده کارگردان یه نسخه ایرانی از روی اسکوید گیم بسازه. اینکه تو بیای تمام ویژگی‌های مثبت اسکوید گیم که اونو تبدیل کرده به همچین اثر خوبی، یعنی مثلا میزانسه خفن، دکور خفن، گیریم خفن، از همه مهمتر اون ماسکایی که خیلی کاریزماتیک شدن و حذف بکنی و بیای صرفا فیلمنامه روش کپی کنی، واقعا جالب نمیشه آقای سیدی. ولی خب متاسفانه هومن سیدی بار اولش نیست که داره از این کپی ها میکنه. یعنی چه در سریال قورباغه که به نظرم سریال بسیار بدیه و کپی های فاحشش از فیلم فرانسوی نفرت، از مگنولیای پل توماس اندرسون، قاب بندی که خیلی کپی از روی فیلم ایدا. یعنی اون که توی کاراکترتو میذاری یه گوشه اون بالای قابو خالی میکنی، خب باید یه دلیل منطقی و فیلمنامه‌ای داشته باشه که در فیلم ایدا که کارگردانش این حرکت نوآورانه رو میکنه دلیل منطقی و داستانی داره. ولی شما در قورباغه صرفا این قابو قرار دادی که بتونی متفاوت باشی و کپی شده دیگه. حالا من کاری به باگای وحشتناک سریال قورباغه از لحاظ فیلمنامه‌ای ندارم و جایی که رد پای کارگردان به شدت دیده میشه. یعنی اگه یادتون باشه سریال قورباغه یه ماده مخدری توش وجود داشت که کاراکتر نوید محمدزاده میتونست اون ماده رو به بقیه آدما انتقال بده و اونا رو مطیع خودش بکنه. ولی ما میبینیم که در قسمت‌های آخر سریال که نوید محمدزاده نیاز داره با کشتی از ایران بره و میتونه از اون ماده استفاده بکنه و اون آدمای دورش رو مطیع خودش بکنه، این کار نمیکنه. و این یعنی چی؟ یعنی رد پای کارگردان. یعنی کارگردان حضور پیدا میکنه در سریال، یوهو با یه حرکت کلا منطق سریال رو میریزه به هم که داستانش بره جلو. چون اگه این کارو نکنه داستان اونجوری که میخواد کارگردان نمیره جلو. و به این میگم فیلمنامه نویسی ضعیف. من نمیدونم هومن سیدی چه اصراری داره فیلمنامه‌هاشو خودش بنویسه. بابا سلطان اسکورسیزی هم فیلمنامه‌هاشو پل شریدر مینوشت. شما اصرار داری تدوین سریال خودت انجام بدی، تو سریال بازی کنی، کارگردانی سریال خودت انجام بدی، فیلمنامه‌ش هم خودت بنویسی، معلومه پر از باگ میشه. من واقعا ناراحت میشم کارگردان با استعدادی مثل هومن سیدی که انقدر در تکنیک تبحر پیدا کرده در این سالها در سینما، با فیلمنامه‌های ضعیفش داره آثار خودش رو خراب میکنه. اگه مصاحبه‌های هومن سیدی رو دنبال کرده باشید میبینید که شیفته و مطیع گاسپار نوآ است و اون سینمای رادیکال مورد علاقشه. ولی موضوع اینه که گاسپار نوآ هم خودش یه حرکت مؤلفانه میکنه در سینمای مدرن و فیلمنامه‌اش اصلا کپی نیست، ساده خودشه و سینما شخصی خودشو داره. اما نمیشه شما بخوای گاسپار نوآ ایران بشی و فیلمنامه‌هاتو از جای دیگه کپی کنی یا حتی اون چیزایی که تکنیکی که بلدی رو برداری و اینکه حتی تکنیک هایی که خودت هم توش تبحر داری و این همه سال کار کردی و بهش اعتماد نداشته باشی و شروع کنی به کپی کردن از نوع فیلمبرداری و میزانسن و دکوپاژ آثار بزرگ دیگه. شاید مخاطب عام ایرانی که ذهنش با این سریال‌های ضعیف نمایش خانگی خراب شده و یه اثری مثل وحشی و قورباغه که صرفاً از لحاظ تکنیکی یه پیشرفت چشمگیر حساب میشن نسبت به اون آثار
و بازی هم پیشرفت چشمگیر داره نسبت به آثار دیگه ایرانی، مغزش بهتره که بگه واو. اما کسی که واقعا سینمای دنیا رو دنبال کرده باشه و از این نگاه‌های جبگیرانه دور شده باشه، متاسفانه این ایرادها رو میبینه آقای سیدی. و اینکه امیدوارم که فصل 2 وحشی از قسمت بعدی برگرده به همون روند فصل 1 و هومن سیدی از این کپی ها دست برداره. و اینکه کلا دمتون گرم تا اینجا ویدیو رو دیدید. لطفاً ویدیو رو لایک کنید، کامنت حتما بذارید، نظرتون رو بگید، هر کامنتی بذارید اوکیه. و اینکه کانالم ساب کنید، چون اگه ساب نکنید، ویدیوها رو لایک نکنید، من اصلا نمیتونم دیگه ویدیو بسازم. من کل وقتمو دارم میذارم اینجا برای شما ویدیو میسازم. و کوچکترین کاری که میتونید برای من بکنید یه لایک، یه کامنت و سابسکرایب. عشق منید، دمتونم گرم، چاکرم. نمیخوام که از جونمو بگذری. بابات کجاست؟ مادرت، کارت، خونه، ماشین، زمین. آدم خوب بیرون از اینجا نیست. فقط ما این شما باشون تماس بگیرم. ولی باید اینجا بمونم رفیق. من موندم تو چجوری سرت میذاری رو بارش، بس مهم دارم این تو میپوسم که نامردی ها رو تلافی کنم. بمونم دوباره به دنیا بیام که از مهربونی. چی از جون من میخوای تو داود؟ خواهیچ همه گرفتن این درم پیش آقا نه دست کسی میگه. همین شهر برو بیرون بفهمی چی میگم. بیرون همه بهت احترام میزنن برای تایی چشم میده به خونه شب برو بیرون از اینجا. که ازت متنفرم. خسرو خواهد سر تو من که زنده کنم بیرون. یه کاری میکنم روز خوش نمیدن. هر اون لقمه ها ریشه زندگی با خوشکن نداشت. خودم هم بهت شک میکنم دو هر روز زاده توی اون بابایی داود اشرف